اعتماد مثل شیشه است، شفاف، زیبا، ورزشمند. اما همین که ترک برداره هیچ وقت مثل روز اول نمیشه. خیلی وقتا ما آسیب‌هامون رو نه از دشمنای آشکار بلکه از آدمایی میخوریم که تو ظاهر دوستمون هستن. زندگی پر از آدمای مختلفه، اما همشون لیاقت ورود به دنیای امن و شخصی ما رو ندارن. تو این مسیر شناختن افرادی که نباید بهشون اعتماد کنی همون سپر محافظیه که جلوی خیلی از زخم‌های عاطفی، روانی و حتی مالی رو میگیره. تو این ویدیو من 19 تیپ شخصیتی خطرناک و آسیب زننده رو برات جمع کردم تا یه راهنمای عملی داشته باشی برای اینکه بدونی به کی اعتماد کنی، از چه کسایی فاصله بگیری و باهاشون چطور رفتار کنی. دسته اول، دروغگوهای مزمن. اگه کسی رو میبینی که حتی برای چیزای خیلی کوچیک هم عادت داره حقیقت رو بپیچونه یا تحریف کنه، بدون این آدم یه الگوی شخصیتی ناسالم داره. مغز ما برای اعتماد به دیگران دنبال ثبات کلام و عمل میگرده. کسی که مدام دروغ میگه عملاً به مغزت سیگنال میده من قابل پیش بینی نیستم. نتیجه این میشه که تو هر لحظه باید آماده باشی که زمین بخوری، چون هیچ ستون مطمئنی پشت سرت نیست. تو باید یاد بگیری به جای اینکه دنبال تغییر این آدما باشی، مرز مشخص بذاری. یعنی اعتماد مطلق نداشته باشی، حرفش رو بدون سند و نشونه واقعی قبول نکنی و حتما برای خودت واقعیت سنجی کنی. دسته دوم، افراد دورو یا فرصت طلب. اینا همون آدمایی هستن که جلوی تو یه نقاب قشنگ میزنن، لبخند میزنن و پشت سرت داستان میسازن. روانشناسی شخصیت میگه این تیپ ها معمولاً اضطراب از دست دادن موقعیت دارن. یعنی برای حفظ منافع خودشون آمادن هر نقشی بازی کنن. تو وقتی با همچین کسی در ارتباطی همیشه یه تناقض رو حس میکنی. چرا حرف و عملش فرق داره؟ چرا وقتی نیستم همه چی تغییر میکنه؟ هیچ وقت اطلاعات شخصی و نقاط ضعف خودت رو دست این افراد نده، چون دیر یا زود علیه خودت استفاده میکنن. به جای اعتماد باهاشون ارتباط سطحی و محترمانه داشته باش، اما هیچ وقت اجازه نده به حریم خصوصی زندگیت نفوذ کنن. دسته سوم، خودشیفته ها یا همون نارسیسیست ها. این دسته جذاب‌ترین و در عین حال خطرناک‌ترین آدمان. اونا با اعتماد به نفس کاذبشون اول کار توجه همه رو جلب میکنن. اما مشکل اصلی اینه که دنیای اونها فقط حول محور خودشونه. تو احساسات داری، براش مهم نیست. تو نیاز داری، براش بی‌معنیه، مگر اینکه به نفع خودش باشه. از نگاه روانکاوی این افراد معمولاً یه خلأ عاطفی عمیق تو کودکیشون دارن و برای پر کردنش خودشون رو مرکز دنیا میدونن. تو اگه با یه خودشیفته درگیر شدی بدون که بازی همیشه به نفع اونه. راهکار اینه که یا از همون اول حد و مرز شفاف بذاری، مثلا بگی تا اینجا میتونیم با هم پیش بریم، بیشترش نه، یا اصلا وارد رابطه عاطفی یا کاری عمیق باهاشون نشی، چون دیر یا زود احساس استثمار و بی‌ارزشی پیدا میکنی. دسته چهارم، افراد شدیداً حسود. حسادت یه احساس طبیعیه، همه ما تجربهش میکنیم، اما وقتی کسی شدیداً حسود باشه قضیه فرق میکنه. این آدم نه تنها موفقیت تو رو نمیبینه بلکه از درون میسوزه که چرا تو داری چیزی رو تجربه میکنی که اون نداره. اون کم کم ممکنه دست به تخریب بزنه، یا با کلام، یا با رفتار، یا حتی با سنگ اندازی تو مسیرت. از نظر روانکاوی حسود شدید همیشه خودش رو ناکافی میبینه و به جای تلاش برای رشد دنبال اینه که تو رو پایین بکشه تا خودش احساس برتری کنه. تو باید حواست باشه که رازها و برنامه‌های مهم زندگیت رو با همچین آدمی در میون نذاری، چون هرچی بیشتر بدونن احتمال ضربه زدنشون بیشتره. بهترین کار اینه که رابطت رو محدود و مدیریت شده نگه داری، نه صمیمی و پر از جزئیات. دسته پنجم، آدم‌های بدون ثبات هیجانی. اینا همون آدمایین که امروز با تو صمیمی‌ان، فردا سرد و بیروح، پس فردا شاید حتی دشمن. دلیلش چیه؟ مغزشون برای تنظیم احساسات تعادل نداره. گاهی یه اتفاق کوچیک میتونه اونا رو از یه فرشته به دیو تبدیل کنه. تو وقتی به یه آدم که ثبات هیجانی نداره اعتماد میکنی، عملاً داری روی موج سوار میشی. یه روز بالا، یه روز پایین، بدون هیچ ثباتی. و ثبات دقیقاً همون چیزیه که توی رابطه‌های سالم بهش نیاز داریم. اگه مجبوری با همچین کسی در ارتباط باشی، مثلا همکار یا فامیل نزدیکه، هیچ وقت تمامی احساسات و انرژیت رو روی رابطه باهاش نذار. یعنی یه فاصله روانی سالم نگه دار تا تغییرات خلقیش کمتر به تو آسیب بزنه. دسته ششم، افراد معتاد به قدرت و کنترل.
اینا خطرناکترینن چون ظاهرشون ممکنه خیلی منطقی، جدی و حتی حمایتگر باشه، اما پشت این ظاهر یه میل شدید به سلطه خوابیده. میخوان همه چی طبق خاص خودشون باشه. تو حق نداری نه بگی، حق نداری تصمیم مستقل بگیری. کم کم تو رو تبدیل میکنن به یه آدم وابسته که فقط مجری اوامر اوناست. از نگاه روانشناسی شخصیت این تیپ ها معمولاً اضطراب بالایی نسبت به از دست دادن کنترل دارن. واسه همین مدام تلاش میکنن همه کس و همه چیز رو تو مشت خودشون نگه دارن. اگه همچین آدمی تو زندگیته، اولین کار اینه که بفهمی داشتن مرز شخصی یعنی چی. یعنی خیلی محترمانه و قاطع بهش نشون بدی که تو هم حق انتخاب داری. اگه دیدی امکان تغییرش نیست، بهترین تصمیم کم کردن وابستگی یا حتی فاصله گرفتن ازشه، چون اعتماد کردن به این افراد مساوی با از دست دادن آزادی خودته. دسته هفتم، افراد شایعه پراکن و دهن‌لق. شایعه پراکنی فقط یه سرگرمی سطحی نیست، یه الگوی شخصیتی ناسالمه. کسی که مدام راز بقیه رو پخش میکنه در واقع بهت نشون میده که هیچ مرزی برای حریم دیگران قائل نیست. این افراد مغزشون با جلب توجه و هیجان حاصل از گفتن رازها دوپامین میگیره، یعنی انگار با هر بار لو دادن پاداش میگیره. حالا تصور کن تو یه راز جدی بهش بگی، مغزش بلافاصله دنبال اولین فرصته تا با لو دادن اون دوباره یه لذت بگیره. تو باید اینو بدونی که هر کس که گذشته خودش رو لو داده، آینده تو رو هم لو میده. برای همین رازهای مهم زندگیت رو مثل دارایی‌های طلایی نگه دار و در اختیار آدمای امن بذار، نه این تیپ آدم‌ها. دسته هشتم، افراد خشن و پرخاشگر. پرخاشگری فقط داد زدن یا کتک زدن نیست. تحقیر، طعنه، بی‌احترامی و حتی سکوت‌های سنگین هم میتونه یه شکل پرخاشگری باشه. این افراد تو رو توی یه چرخه دائمی ناامنی قرار میدن. تو دیگه نمیتونی خودت باشی چون مدام حساب میکنی الان کدوم رفتار یا کدوم کلمه باعث انفجار میشه. از دیدگاه روانشناسی پرخاشگرها اغلب کنترل درونی ندارن، یعنی هیجانشون رو مستقیم بیرون میریزن. این یعنی تو رابطه باهاشون نه آرامش داری و نه امنیت. بهترین کار اینه که اولویتت رو امنیت شخصی بدونی، یعنی مرزبندی شفاف کنی، اجازه ندی کلام یا رفتارش بهت آسیب بزنه و اگه دیدی خشونتش ساختاری و تکراریه، شجاعت فاصله گرفتن رو داشته باش، چون اعتماد به پرخاشگر مساوی با پذیرش تدریجی خشونته. دسته نهم، آدم‌های بدون مرز مشخص. زندگی سالم روی مرزها میچرخه. مرز یعنی مثلا بدونی چی مال توئه، چی مال دیگری. آدمای بدون مرز این مفاهیم رو نمیفهمن. راحت وسایلت رو برمیدارن، سوالای شخصی میپرسن یا توی تصمیمات دخالت میکنن. اولش شاید به نظر بی اهمیت بیاد، ولی اگه ادامه دار بشه هویتت رو میبله. تو باید قاطع باشی. وقتی کسی وارد حریمت شد، به جای خجالت کشیدن یا راضی نگه داشتنش، خیلی محترمانه بگو این بخش از زندگی من شخصیه. این مرزبندی ساده هم تو رو از فرسایش روانی نجات میده، هم به اون فرد یاد میده که احترام بذاره. دسته دهم، افراد سوء استفاده‌گر عاطفی یا مالی. اینا استاد نقاب زدنن. اولش با محبت یا توجه میان جلو، ولی کم کم میبینی فقط وقتی بهت نزدیک میشن که چیزی ازت بخوان. رابطه براشون یه معامله است. تو یه چیزی میدی و اون میگیره. وقتی هم چیزی برای گرفتن نداشته باشن، غیب میشن. از نظر روانکاوی این تیپ ها معمولا یه طرحواره استحقاق دارن، یعنی باور دارن بقیه باید بهشون سرویس بدن بدون اینکه خودشون متقابلا چیزی بدن. تو باید فرق رابطه سالم با رابطه انگلی رو یاد بگیری. رابطه سالم دو طرف است. اگه دیدی محبت یا حمایت فقط از سمت توئه، بدون تو مسیر سوء استفاده قرار گرفتی. اینجا باید یا مرز بذاری یا رابطه رو قطع کنی، چون اعتماد به چنین آدمی مساوی با خالی شدن تدریجی از انرژی، پول و حتی احساساتته. دسته 11، آدم‌های مسئولیت ناپذیر. این آدم‌ها یه ویژگی ثابت دارن. هیچ وقت خودشون رو مقصر نمیدونن. هر اتفاقی بیفته همیشه یکی دیگر رو پیدا میکنن که تقصیر رو گردنش بندازن. از نگاه روانشناسی این یه مکانیسم دفاعیه، چون پذیرش اشتباه براشون مساوی با فروپاشی تصویر ذهنی که از خودشون دارن. وقتی با یه آدم مسئولیت ناپذیر تو ارتباطی، عملاً بار خطاها و مشکلات اون میفته رو دوش تو. تو همیشه باید جمع و جور کنی، تو همیشه باید حل و فصل کنی و این یعنی فرسایش روانی. هیچ وقت رو قول و قرار این افراد حساب جدی باز نکن. اگه توی کار یا رابطه باشن، باید از همون اول حدود مسئولیت رو شفاف تعریف کنی و وقتی توپ رو انداختن تو زمینت خیلی قاطع پس بدی. دسته 12، کسایی که بارها اعتماد تو رو شکستن. یه بار اشتباه طبیعیه.
دوبار نشونه بی‌دقتیه. اما وقتی کسی چندین بار اعتماد تو رو میشکنه دیگه مسئله اتفاقی نیست، بلکه یه الگوی رفتاریه. حتی اگه 1000 بار عذرخواهی کنه، سابقش نشون میده که به احتمال زیاد دوباره همون کار رو تکرار میکنه. از نگاه روانکاوی این افراد معمولا یا کنترلی روی تکانه هاشون ندارن یا ارزش و حرمت رابطه رو اونقدر پایین میبینن که راحت قربانیش میکنن. تو باید اینو بدونی، عذرخواهی بدون تغییر فقط یک کلمه توخالیه. اگه بارها اعتمادت شکسته شده، بهترین کار اینه که میزان دسترسی این فرد به زندگیت رو محدود کنی، چون اعتماد مثل شیشه است. هر بار که میشکنه، حتی با چسب هم دیگه مثل اولش نمیشه. دسته 13، افراد بیش از حد چاپلوس. تعریف و تمجید چیز خوبیه، هممون نیاز به شنیدنش داریم. اما وقتی یکی مدام و اغراق‌آمیز تعریف میکنه از ظاهر، رفتار یا حتی چیزهای خیلی ساده، باید شک کنی. چرا؟ چون معمولا پشت این تعریف‌ها یه نیت پنهان خوابیده. یا میخواد تو رو به دست بیاره تا به منفعت خودش برسه، یا میخواد نقطه ضعفات رو بشناسه. از دیدگاه روانشناسی اجتماعی، چاپلوسی افراطی یه جور دستکاری هیجانیه. طرف تلاش میکنه با تحریک لذت شنیدن تعریف مقاومتت رو پایین بیاره. تو باید حواست باشه بین تعریف صادقانه و چاپلوسی افراطی فرق بذاری. تعریف واقعی متناسب، مشخصه و همراه با مشاهده است. مثلا میگه امروز خیلی خوب ارائه دادی چون تسلط داشتی. ولی چاپلوس فقط کلیگویی میکنه. تو فوق‌العاده‌ای، تو بی‌نظیری، تو مثل هیچ کس نیستی. اگه چنین الگویی رو دیدی، بدون پشتش معمولاً یه معامله یا نیت پنهانیه. دسته 14، آدم‌های اهل مقایسه و تحقیر. این آدم‌ها همیشه دنبال این هستن که خودشون رو بالاتر از دیگران ببینن. با کوچک کردن تو، بی‌ارزش نشون دادنت یا دست کم گرفتن موفقیت‌ها و توانایی‌هات. از نگاه روانکاوی این رفتار معمولاً نشونه ناامنی درونی و حسادته. وقتی کسی خودش را ضعیف یا کم ارزش حس میکنه، به جای اینکه خودش رو تقویت کنه، دیگران رو سرکوب میکنه تا خودش بزرگتر به نظر برسه. تو باید اینو بدونی، هر کسی که مدام تو رو با دیگران مقایسه یا تحقیر میکنه، عملاً قصد کنترل احساسات و عزت نفست رو داره. بهترین کار شفاف بودن تو واکنش و محدود کردن نزدیکی با همچین آدمیه. اعتماد کردن به این آدم یعنی هر روز انرژی روانی و عزت نفست رو به تدریج از دست بدی. دسته 15، افراد الکی صمیمی. اینا ظاهراً دوستتن ولی تو سختی ها غیب میشن. وقتی همه چی خوبه، میخندن، همراهتن، حمایت میکنن، اما همین که مشکلی پیش میاد یا ازت دست میکشن یا بهونه میارن یا حتی پشت سرت حرف میزنن. از نظر روانشناسی شخصیت، این افراد دوستای ابزارمند یا سطحی هستن. رابطه براشون ارزشمنده فقط وقتی سود یا لذت ببرن. تو اگه بهشون اعتماد کنی، کم کم حس تنهایی و خشم پیدا میکنی، چون وقتی بهشون نیاز داری پشتت خالیه. تو باید همیشه با این نوع روابط مرز منطقی داشته باشی، بدونی کی واقعیه و کی فیکه و هیچ وقت همه اعتمادت رو روی کسی که سابقه ناپدید شدن تو سختی ها داره نذاری. دسته 16، آدم‌های به شدت خودخواه. این آدم‌ها یه اصل دارن، فقط من مهمم. رفاه، موفقیت و راحتی خودشون همیشه اولویت داره و چیزی که برای دیگران پیش میاد براشون اهمیتی نداره. از دید روانکاوی، خودخواهی شدید معمولاً با کمبود همدلی و تمرکز بیش از حد روی نیازهای شخصی ریشه تو تجربه‌های دوران کودکی داره. تا وقتی با همچین کسی وارد رابطه‌ای میشی، کم کم حس می‌کنی که همیشه باید انعطاف داشته باشی، کوتاه بیای و خودت رو فدا کنی. این فرسایش روانی و کاهش عزت نفس بهت آسیب جدی میزنه. با آدمای خودخواه مرز روشن بذار و انتظار تعامل دو طرفه نداشته باش. هر چیزی که بیش از حد انرژی یا منابع تو رو میگیره، به جای تحمل کمش کن یا قطع کن. اعتماد کردن بهشون یعنی به تدریج از خودت خالی میشی. دسته 17، افراد غیبت کن و منفی نگر. این تیپ ها مثل یه ویروس روانی هستن. هر حرف و انرژی که منتقل میکنن مسموم و منفیه. وقتی باهاشون تو ارتباط باشی، نه تنها اعتمادت بهشون بلکه اعتمادت به دیگران و حتی خودت شروع به فرسودگی میکنه. از نگاه روانشناسی اجتماعی، این افراد از تمرکز روی ایرادها و بدگویی دیگران انرژی خودشون رو تأمین میکنن و به جای اینکه رابطه حمایتی باشه، تبدیلش میکنن به محفل اضطراب و بدبینی. تو رابطه با این افراد شنونده باش، اما هرگز خودتو درگیر اطلاعات منفی و داستانهای غیبت نکن. انرژی و اعتمادت رو خرج آدم‌هایی بکن که باعث رشد و آرامش روانیت بشن، نه فرسایش.
دسته 18 کسایی که بسته به شرایط ارزش‌ها و رفتارشون رو تغییر میدن. این آدما ستون هویتی محکمی ندارن. امروز یه اصولی دارن، فردا بسته به موقعیت همه چیز رو عوض میکنن. از نظر روانشناسی این بی‌ثباتی میتونه باعث بشه تو هم وارد بازی ارزش‌های متزلزلشون بشی و کم کم به بی‌ارزشی رفتاری تن بدی. همیشه مراقب باش که تحت تاثیر بی‌ثباتیشون قرار نگیری. ارزش‌ها و اصول خودت رو محکم نگه دار و هیچ وقت اجازه نده که شرایط و نوسانات دیگران مسیر تصمیم گیری و اعتماد تو رو منحرف کنه. و دسته 19 افراد بی‌تفاوت و بدون احساس. بعضی وقتا خطرناک‌ترین آدما اونایی هستن که نه دروغ میگن، نه دعوا میکنن، نه حتی مستقیم آسیب میزنن، بلکه کلاً هیچ واکنشی نشون نمیدن. این آدما وقتی تو نیاز داری، وقتی دلت میگیره، وقتی میخوای شنیده بشی، انگار یه دیوار سنگی جلوت قرار میدن. نه همدلی، نه درک، نه حتی یه جمله ساده برای آرامش. تو کم کم حس میکنی وجودت بی‌ارزشه، حرفات مهم نیست و احساساتت هیچ جایگاهی نداره. از نگاه روانشناسی بی‌تفاوتی میتونه نشونه سرکوب شدید هیجان‌ها یا حتی اختلال تو همدلی باشه. ولی برای تو مهمترین اثرش اینه که کم کم عزت نفس و شور زندگیت رو فرسوده میکنه. بهترین راه برخورد با این آدم‌ها اینه که بدونی سکوت و بی‌تفاوتی هم یه نوع پیام قدرتمنده. من حاضر نیستم به دنیای تو وصل بشم. پس تو هم نباید دنیای درونی و ارزشمندت رو به روی کسی باز بذاری که حتی ذره‌ای حاضر نیست به احساساتت بها بده. اعتماد کردن به همچین فردی یعنی افتادن تو باطلاق تنهایی و بی‌ارزشی. اعتماد کردن بیچون و چرا مثل اینه که کلید خونت رو به هر رهگذری بسپاری. همه آدما لیاقت ورود به حریم شخصی زندگی ما رو ندارن. یادت باشه اعتماد یه هدیه گرون قیمته. فقط باید به کسایی بدی که بارها و بارها نشون دادن ارزش نگهداریش رو دارن. با مرزبندی شفاف، انتخاب آگاهانه اطرافیان و مراقبت از قلب و ذهن خودت میتونی مطمئن باشی که سرمایه بزرگ زندگیت یعنی آرامش و عزت نفست هیچ وقت به دست آدمای اشتباه تباه نمیشه. موفق باشی.